خب سلام دوستان، میخواستیم یه مسئله ای رو اینجا به عنوان تعویض نمک عنوان کنیم. احتمال داره شما یه نمکی بگیرین که حالا نمک تقلبی باشه یا نمک خوبی نباشه، بخوایم اینو تعویض کنیم. به چه صورت باید این کارو بکنیم؟ ما میایم اینجا در نمک رو باز میکنیم. خب داخلش تا اونجا که میتونیم از این نمک ها تخلیه میکنیم، با قاشق تا اونجا که میشه تخلیه میکنیم. این نمک چون نمک تقلبی بوده ما میخوایم تعویضش کنیم که نمک اورجینال توش بریزیم. ببینید چون حجم نمک زیاد هست خورده طول میکشه، ما همه اینو تخلیه میکنیم. خب دقت کنید نمک رو ما الان تخلیه کردیم. دقت کنید نمک تقلبی داخلش سنگریزه و تعدادی آشغال اینا هم داره که این از مشکلات فیک بودن این نمک. اینجا رو ما الان تخلیه کردیم، یک مقداری توش مونده، اونو که نمیتونیم تخلیه کنیم خود آب میریزیم داخلش و آب رو هم میزنیم تا بقیه نمک ها حل بشه، بعد آب سرریز بشه. خب حالا ما داخل این مخزن انقدر آب باید بریزیم تا پر بشه. سرریز شد، نمک ها که اضافه هستن اینجا برمیداریم، نمون اینجا. خب حالا که سرش شد ما این هم میزنیم تا باقی نمک ها توش حل بشه. اینقدر هم میزنیم تا کل نمک ها که داخلش هست با این هم حل بشه. با قاشق وقتی هم میزنی احساس میکنی که نمک توش داره یا نداره. باز من آب میریزم که سرریز بشه. خود احساس دارم نمکی خود تش مونده، هم میزنم یه ذره آب میریزم سرریز بشه. این آب میبینی که اینجا تخلیه همونم پر شده. ما دوتا کار میتونیم بکنیم. دوتا کار میتونیم بکنیم، یا الان نمک جدید رو میریزیم، نمک جدید که بریزیم داخلش خود به خود وقتی بره تو آب زیادش رو تخلیه میکنه، آب میاد بیرون و نمک جایگزین میشه. این روش خوبی هستش. یا میتونیم نه همینجوری باز بذاریم، یه بار بذاریم شستشو به حالت آب کشی انجام بده، این تخلیه بشه، بعد دوباره نمک رو بریزیم داخلش اگه خیلی حساس باشیم. این الان خیلی کم تهش مونده نمک،
میتونیم ما نمک جدید رو بریزیم جایگزین بشه و این آب نمک بیاد بیرون تخلیه بشه. که الان ما بهترین کاری که بخوایم بکنیم ببینیم چی هستش. خب دوست عزیز، ما الان این نمک اصلی هستش که گرفتیم میخوایم جایگزین کنیم، بریزیم داخل، دقت کنیم ببین چه اتفاقی میفته. بذارید من قیفش رو بیارم. خب این قیف نمک رو میذاریم اینجا، نمک رو میریزیم تا آب تخلیه بشه. این دونه های درشت این نمک اصلی هستش. ببینید دقت کنید آب داره از این زیر تخلیه میشه، نمک که میره داخل آب اضافی تخلیه میشه. نمک میریزیم تا این نمک پر بشه. نمک با آب جایگزین شد، آب نمک اضافی خالی شد. در واقع نمک قبلی حتی آبش هم از این داخل خالی شده و نمک اصلی جایگزین شده. خب فکر میکنم اندازه هستش. یه کوچولو ما اضافه تر میکنم، میریزیم داخلش. دونه های نمک رو تست میکنیم. خیلی خب حالا درش رو ما میبندیم، درش رو میبندیم. مثلا این جلوی میریفون میگه کنید در حتما بسته بشه و این آب چون آب نمک هست باید سریع تخلیه بشه چون ضرر داره برای کف ظرفشویی و خراب میکنه. اینو میبندیم و در ظرفشویی رو میبندیم. خب ظرفشوییمون رو روشن میکنیم. رو حالت آبکشی هم میذاریم، آبکشی انجام بشه، این آب همش تخلیه بشه. خب این حرکت رو انجام دادیم. وقتی کار تموم شد آبکشی دیگه میتونیم ظرفامون رو بذاریم با خیال راحت از ظرفشوییمون استفاده کنیم و اینکه نمک تقلبیمون دیگه در آوردیم و نمک اصلی جایگزین شد. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین. ممنون از همراهیتون. خدا نگهدار.